Tahsilat Roberto! کی هستی؟ میآید. پایم. شما شنیده؟ آواز برآمد. بله، کسی هست؟ آواز از آن طرف آمد. رفتیم. تو کی هستی؟ زود باشه. ای کجا غیب زدی؟ در اونجایم. خانم خوب هستید؟ مرا میشنوید؟ آهسته خیزید. در اینجا کسی بود؟ کی بود؟ در سرش یک نقاب عجیبی داشت. ما اینجا کسی رو ندیدیم. چه خیلی ندیدید؟ حاضر همینجا بود. خانم شاید ضربه سخت خورده اید. التجا میکنم به خود بیایید. به هوش میآید. به اینجا نگرید. التجا میکنم تا رسیدن یاری تجلی از یادتون تو نکنید. کی هستی؟ در کجایی؟
نبر خاموش حادث زودن می آید. به قفایت نگاه کن. من چی رو میبینم؟ یا توبه. خوب هستید؟ خوبم تشکر. صحت شوید. کشکی این چه شد؟ خطا خوردیم. کمی مانده بود که آنها ما را میکشتند. پلیس ما رو نجات داد. نه، یک نفر نقابدار پیدا شد. چی؟ باز همون نقاب پوش سیاه؟ نه این نقابش دیگر بود. وقتی مرا کشتنی بودند یکی پیدا شد. توبه کی بودنش را ندیدی؟ ندیدم، اما با فکرم. به فکر چی؟ با عارف مانند بود. حرکتش، رفتارش، نگاهایش. کاشکی راست باشد. اما این ممکن نیست آیشگل. نگاههای عارف را در زیر چهل نقابی نباشد میشناسم و مانند او بود آخر. گبزن به کجا ما رو میبردید؟ گبزن احمق! به جنگلی بلگیه بردنی بودیم. گبزن برای چی؟ از دولت‌های دیگر برای سلاح گرفتن آنجا رفتنی بودیم. سلاح گفتی؟ برای چی؟ با سلاحان شما را تسلیم کرده به عراق شمالی روان کردنی بودیم و شما را با جنگاوران آنجا همراه کردنی بودیم. دیگران را تسلیم کردنی بود. آن شخص چیست؟ دلشاد. کی؟ تا اینا در دستی دلشاد است مگر؟ همه‌شان. برای چی ما را آنجا روان میکردند؟ برای چی نکشتند؟ با سلاحان شما را عکس گرفتنی بودند. برای همین با تروریستان دادگیری سلاح ها را شما میکردید گویا. بلا زنت. گبزن تو در زندان چه روز خواهی گذراند؟ نگران نباشید، در همه جا آدمانمان هستند. آدمان ما در کجایند؟ گبزن! نه نمیدانم، همون آدم میداند. بلا زنت. او را گرفته به قرارگاه ما برید. خوب پرسو پاسش کنند. خوب شده است سردار. اکنون چه کار میکنیم؟ اول رفته سلاحمان را میگیریم، بعد رفته از این آدم جای رفیقانمان را میپرسیم. رفتیم. آنها در همین نزدیکی هایند. از کجا می آید این آواز؟ از همین طرف می آمد و رفتیم اون طرف رو بینیم. شما اینجا چی کار میکنید ها؟ اکا ما رو دزدیدند، ما رو فروخته از ما جنگاور تیار میکنند. به ما کمک کنید از برای ثواب. اکا با ما کمک کنید، ما رو نجات دهید. اکا جان کمک کنید، ما رو از اینجا رها کنید. اینقدر دور رفته نمیتوانند. آنها را گم اکا کرده. پایانتر حجره داریم، شاید آنجا باشند. جای بازداشت بچه ها رو میگویی؟ ممکن آنجا باشند. رفتیم. الو پدر، منم آیشگل. در کجای دخترم؟ ما تشنه خبری شما هستیم. برای نجات یلمز رفته بودیم. ناگاه نقابدار پیدا شد. خیلی صفشان زیاد بود.
هیچ کار کرده نتوانستیم. تنها از دستشان رها شدیم. یلمس را یافتیم دخترم. خواطر نشوید. او را به قرارگاه آوردیم. دیگران در کجاند؟ با هیچ کس در تماس شدن نمیتوانیم. آنها را به دام افکندند. در راه تقسیم شدیم. حالا در دست دلشاد میباشند. چی؟ در دست دلشاد؟ این چه خیل شد؟ آن طرفش را بد نقل میکنم پدر. میلش حالا باشد. دلشاد به طرف عراق یک کم از کلان پر از سلاح روان میکند. از آنجا مکان آدمانم آن را میفهمیم. میلش دخترم با ما خبر دهید. میلش پدر شما خواطر نشوید. زود باشین کمی زودتر. کامان نزدیک شدیم. گوش کن اوشگول. گوش میکنم. در آنجا آدمی نقابدار همانندی اکا هم گفتی چی گفتم میخواست؟ نمیدونم شاهین. حس کردم که عارف همراه من است. مرا نجات داد. نگاهم کرد. چشمانش به عارف مانم بود. به عارف مانم بود. این خیل شدنش ممکن نیست. اکا هم مرده است اوشگول. به این باور کن. نمیدونم شاهین. هیچ چیز رو نمیدونم. آن حجره در کجا بود؟ اکا انا اینجا در پایان. بله شاید اینجا باشند. رفته. خزت به من گوش کنید. از اینجا یکم کس نگذشت. 2 نفر رو میجویم. یک تاشتن است. آنها رو دیده؟ دبزن دهمخا. نه اکا هیچ کس رو ندیدیم. تو چیزی رو پنهان میداری. من سخن دروغ را میفهمم. بله این سخن دروغ است. از تو بوی دروغ می آید. به من دروغ نگوی. فهمیدی؟ اکا دروغ نمیگویم. این کارو نکنید. ایشالا بچه ها ما را نمیفروشند وگرنه کارمون بد میشود. من فکر میکنم گپ نمیزند. پایم درد میکند. قوت گریختن ندارم. کجا شدن اینها؟ انا می آیند. جیمز آماده باش. آماده. به من با دروغ میگویی. به من با دروغ میگویی. دروغ نگوی. به من دروغ نگوی میگویم. به من دروغ نگوی میگویم. میلش اکا حاضر میگویم. حاضر اکا همش رو میگویم. انا همین خیل. گپ زن. آن 2 نفری گریخته رو دیده؟ دیدیم. ایوه گفته ایستادند. بیچاره تا چند شلاق میخوره. طاقتش طاق شد. هرچی از دستمون اوید میکنیم. گپ زن احمق. حاضر میگویم. از بالا یک زن و یک مرد آمد. انا بعد آنها با اون طرف گریخته رفتند. با اون طرف رفتند؟
اگر زود روید آنها رو دستگیر میکنید آن زن پایش میلنگید دور رفتن نمیتوانستند. آفرین احمق آفرین دیدی بعد شط خورده است را چه خیلی کار میکند چی ساده احمقا زود از پسشون شوید راه گردید زودتر رفتیم حلال شود شیر بچه حلال شود نجات یافته. چی کار میکنی؟ حالا وقتی آغوش گریست مگر آدمانمون در چه حالند تو باشی آغوش میگیری فراز ماشین سلام سلام برای دلشاد روان کرد برای گرفتن امانت آمده برای کم از خودت میدانی بله میدونم بخیر باشد تو رمز رو میدونی رمز را نه اینش بزیب بله رمز رو رمز مشک میشود امین خیر نه البته شفق سردار من این آدم رو بپرونم. نه لازم نیست ما خودمون حل میکنیم حرکتی ناجا نکن بچه ها شما رو از اینجا رها میکنم با خواست خدا اکا جای شما رو نگفتم آنها رو با اون طرف روان کردم. آفرین به تو این خیلی باشه ما با این طرف میرویم بیا اوه مای گاد تشکر شما حیاتی ما رو نجات داده. مهم نیست اپا جان شما باشید ما رو نجات دادید تشکر. بیایید بچه ها حالا وقتی صحبت نیست زود باشید زودتر ساله این زن چی گفت؟ مایگاد گفتنی چی میشود؟ من از کجا دارم جوره راه کرد زودتر. اپا تو از کجایی؟ من از انگلیه هستم. آنلاین رو دیدی؟ با یک کافر داد و گریف کردی. کاری تو چی با اون دین و دیانت اون دختر به اون هم از پشت اون آدمانی تو با این احوال دچار شدیم با جهاد رویم گفتم جای آورده اونها رو بین. با من خوب گفزم بدانی من چیکار میکنم. ای احمق خوب گفتنم یا نزنم چیکار میکنی با من؟ چیکار میکنی؟ شما چیکار میکنی؟ بعد جنجال میکنی بیاید رفتین زودتر من نشکر و شما میگویم زودتر راه گرده رفتین خدای توبه تو کی هستی؟ رفت رو جد تمام او سلاح دارد. مایلش بسم الله
барон ошабул барон خیلی خوب آذربایجان روگت کنی این رو کشو زود باش کشو این رو بینه این یک ثروت است این سلاح برای چیز میدونی؟ اینها برای نیست کردن تروریستان. آها ما باور کردیم با این سلاح ها تروریستان رو نه آدمانی بگناه رو میکشند با این سلاح های کلون کودکانی خرد رو میکشند پیرزن و پیرمردها رو میکشند مرا فهمیدی؟ آنجا آدمانی کارگر میمیرند از برای نفت و گازی که شما میفروشید آنجا انسان های زیاده میمیرند شما را کسی که نگاه بین میکند برای که سلاح آوردن را خوب میداند تو میفهمی این رو شما همتون قاتل هستید قاتل آنها بگذار وطنی خودشون رو سیر بکنند ما آنها رو نمیکشیم خودشان هم دیگر رو میکشند با این خیلی گپا خودت را فریب میدی خائنی به شرف خیز از جایت آنانی که در وطنم کار میکنند و تو چی؟ هم از این وطن آدم دزدیده به جهاد میبری هم سلاح آورده به وطنم فروخته خونی چقدر انسانهای بیگناه را میریزانی باز بزمی همه این فخر میکنی اینقدر بی‌ناموسی را از کی آموخته ای؟ چرا باری فکری کارهای کردت را نمیکنی؟ گفزن احمق چرا خاموشه؟ همین که نیست مگر اکنون گفزن این سلاح ها را به کجا باید بریم؟ گفزن احمق گفزن میگویم کاری کرده این احمق رو بین از پس این زنی کافی رفته ایستاده است بابای ما رو نجات داد دیگر چی میخواهی؟ از اینجا برایم به خانه هایمون میرویم با اینها کاری نداریم بهوده و بهوده گپ میزنی حالا ایستید من به شما نشان میدهم گفزن احمق گفزن بر تو میگویم گفزن وگرنه با سلاح تو را میکشم آنجاست در داخلی ماشین نوشته شده است من خودم نمیدونم حاضر از تو یک سوال پرسان میشم اما راستش را جواب ده یک نفر رفته به دولت تو سلاح درآورد این سلاح را به تروریستانی که در داخل دولتت هستند هدیه با این سلاح هموطنان تو رو دوستان تو رو و انسانهای بیگناه رو کشد تو این آدمی که سلاح رو آورده است چیکار میکردی؟ آنها رو میکشتم
چی شد؟ او را کشتی مگر؟ برای تروریست نبودنش نکشتم. او را به قانون تسلیم میکنم. سراغ در اینجاست. چیکار میکنیم؟ سلاح را چیکار میکنیم؟ یا سلاح ها را گرفته بریم؟ نمیدونم. اینها را مانده نمیتوانیم. یگان کار کردن در کار. خدا را شکر براه برآمدیم. ماشین یافتنمان لازم. از یگان نفر کمک خواهیم. هیچ کس هم نیست آخر. صبر کن. کمی راه رویم شاید یگان نفر گذرد. جزمی نیست شد؟ جزمی نیست؟ بله جزمی نیست. آخر او با ما نبود مگر؟ نه آخر وای با ما نمیخواست باشد. خودش رفته است. ما خودمون میرویم. این خیلی باشد میرویم. تشنه ماندم. آب میخواهم. صبر کن زوهر صبر. میابیم. میگویند که در استانبول نقلیات زیاد است. نمیگذرد مگر یگان ماشین. چه خیلی جای است اینجا؟ بچه ها مگر یگان جای دیگر آمده؟ ماشین می آید. ای خیریت. خدایا خداوندا. جزمی؟ من آنهایی را که بازنی کافر داد و گریف میکنند. کم نزن احمق. تو کافر هستی. پرتاید سلاحتون رو. پرتاید گفتم. همتون سلاحتون رو پرتاید. سلاحتون رو پرتاید. پرتاید گفتم. سلاحتون رو پرتاید. ای برادر من میگویم گپی زیادتی نزنم. مرا مجبور میکنن. نفهمیدم. باز به دست رفتیدیم. چه کار میکنیم؟ از راه یک طرف استید. الو پدر. ماشین سلاحدار را گرفتیم. بله با موست. دختری جسورم. آفرین به تو. از دیگران یگان خبر هست؟ کمون پدر. به همان جایی میروم که همشون همانجا دستگیر شدند. مکانشون رو پیدا در کجا باشند دخترم؟ گپ زن کمک روان کنم. سراغ را میگویم پدر. روی بچه کوی. الو دخترم. آیشه گل. پدر مرا میشنوید؟ پدر. الو دخترم. به فکرم باز قطع شد. بلا زند. علاقه قطع شد بلا زند. باز کار به ما موند. خداوند به من کمک بکن. کسی که نزدیک شد او رو میکشم. نزدیک نشوید. بهوده و بیهوده گپ نزن. تو هیچ کس رو کشته نمیتوانی. سلاحت رو پرتا وگرنه با این سلاح همه ها رو بکشم. به انصاف. به شرف. اگر این زن نمیشد من به همه شما نشان میدادم. تمام احمق میپرتایم. همه پرتایم. انا بین پرتافتم. دختر رو نگاه کنید.
با تو یک کارمون ناتمام مانده میخیل نه؟ بیا کارمون رو با آخر رسونیم. با او دست نرسان! دست نرسان! دست نرسان! کارلوس! باز همین! کارلوس! کارلوس! یک طرفیسته. کارلوس! خواهینی بشرم! تو خواهین هستی، خواهین هستی. خواهین تو هستی. تو خواهین هستی که از قفای زنی کافی رفتی. تو خودت خواهین هستی. کارلوس! بله پدر. به انصاف تو در کجایی؟ کارلوس را دستگیر نمودم، حاضر می آیم. زود باش، کم از حاضر می آید. نقشه همون عملی می شود. سلاح ها را با بچه ها و آدمان تعینات به عراق شمالی روان می کنیم. بچه ها جنگاور بهترین می شوند آنجا. آدمان تعینات باشد همچون تروریست به دست می افتند. سلاح ها باشد اساس این کارها. با یک نشان 3 کار را انجام میدیم. خیلی کار مهم را انجام میدیم. ما را هیچ کس صد راه همون نمی شود. تو به آن هم بزرگ هستی پدر. جمع شوه میرویم. آنها را با ماشین من سوار کنید. اکا من چی؟ به این طرف. راه کن. آدمان گرفته شما پیدا شده. خوب می شود. با هم یک جای می شود. وقتتون به آخر رسید. در آخر دلشاد، راهی ما در جایی تمام شده آغاز می یابد. تو خودت را زحمت ندی. از دستت می آمدگی را کردن گیر. چه پت میکنی؟ چه میخواهی گمزه؟ خوب مایلش. جناب، کم از دیده شد، آمده ایستاده است. ها، در آخر آمد. خدا را شکر. زود کشا برادر. سلاح ها رو بینیم. بیا. خیلی خوب. خوش آمده. خوش باشی. با تو سلامی عریف را آوردم. این آشگون است. بمیرد.
دلشاد تو رای گریز نداری دیگر. من تو را میکشم. تو از دست من خلاص نمیشوی. شاهین؟ این صدای شاهین است. این آدمانی ماست. این آدمانی ماست. خیلی خوب. ظریف، من خورسند شدم. تو چی؟ خورسند شدی اکا ها؟ من هم خورسند شدم بالتا. خورسند شدم. گوشاید در رو. گوشاید در رو. گوشاید دلشاد در کجا پنهان شدی سگ؟ اینجا رو بسترت یکسان نکرده با میدان برو. بیشرف نیستید نه برونید اینجایم. با پایان فرا. نه برونید من آمدم. بزن بزن در را. زودتر زود باش بازم. خیلی سختم. سختر زود باش. زود باش. زود باش شوخی. سختر. زود باش بالتا. کمی سختر. احسن به تو برادر. قندت را زن. آفرین باشم هری من. آفرین. بیا رفتیم. ای دلشاد، تو رو از دست من کی میگرفته است بینم؟ راگرد فاطمه راگرد. واه مادرم، واه پدرم، شما چی کار کردید برادر؟ یعنی؟ معلوم شد که تو این سلاح را به عراق شمالی با تروریستان مخصوص تقسیم کرده ای. گیرید همش از اون شما شود. به آن هم گرفتیم، خواتیر نشو. توفت بر این انسان، الهی موری و جهنم بروی انشالله. من تو را میپرانم. فاطمه چی کار میکنی؟ بس از خواهر، این کار را با ما گذار. نمیشود. من و شوهرم را به این حال تو گرفتار کردی. ما که مرا حبس کنند. انا هم این خیلی نشود. من این را میپرانم پس مرا گرفته حبس کنه. فاطمه آرام شو. من آرام نمیشم. اول من او را میپرانم بعد چی کاری که میخواید کنه. گیرید این زن رو وگرنه از دستش یکان بالا میآید. گم نزن احمد. فاطمه سلاح را با من ده. تو بر این زنی تازه و پاکیزه را نمیخوام که چون این انسان ها را خونه چم را ریزانی. سلاح را با من ده، با من ده. اپای فاطمه نکن. فاطمه با من ده سلاح را. با من ده سلاح را. بچه ها با دقت باشه. چه خبر؟
اگر پرانید پشیمان خواهید شد. به شما سورپریز دارم. بیشرف. این بچه ها رو به تعینات مخصوص میدیم. اینها در حمله اولین میمیرن. مادامی که میمیرن گفتم همین جا میرن. برای ما خوبش همین است. ای افلاس، تو از این بچه ها چی میخواهی؟ یک مراتب آدم شو ابله. البته برادر، البته. همه تان سلاح ها را گذاشته به قفا روید. یا اینکه کارلوس را میتر کنم. اگر مرا هم پرانه میتر کنم. سخت داره. البته که کارلوس و زحل رو همچون توفه به شما تقدیم میکنم. باز همون دیوانه آمد. احمق، یک مراتبه مثل انسان با میدان برا. احمقی نابکار، من به سر تو تیر خالی میکنم. فاطمه آرام شو. چی کاری میکنی؟ این زن را گیره مگر نمیتر کنم. تمام فاطمه، اینجا بیا. اینجا بیا. به خود بیا پی فاطمه، دور برام را. این بیشرفان دیوانه. دیگر چیکار میکنیم؟ و این بیشرفان باز تسلیم میشویم. دیگر چیکار میکنیم؟ به انصاف، به شرف. اگر ترکندنی باشی مرا بهتر کن. بچه ها را سرده. بین در نزد از همو خیر. کارلوس، مگر تو مرا نمیجوسی ها؟ نمی خیل نیم اگر مرا کش و دیگران را آزاد کن. زود باش. تو هم عجایب سخن میگویی کارلوس، عجایب سخن میگویی. مرا کش و آنها را کش و مرا نه. من هیچ تو را نفهمیدم. احمق، کشتنی باشی مرا بکش. مادام که قرارتان همین باشد میتر کنم. ایستا ما رو رها کنید، اینجا میکنم. خواهش میکنم ایستا اکا ما رو رها کن. اینجا میکنم بگذار که ما رو رویم. اکا خواهش میکنم التماس. خواهش میکنم اکا خواهش میکنم التماس. خواهش میکنم اکا. زیر کن احمق، زیر کن. بیا میپرانیم. چه ایستاده ما خیر؟ خودمون میبوده میپرانیم، اما مردن اون بچه ها رو اجازت نمیدهیم. نمیشه. بینید میتر کنم. یعنی هیچ کار نمی کنیم شاهین. ایستا اکا، ایستا ما رو رها کنید، اینجا میکنم. خواهش میکنم ایستا اکا ما رو رها کن. اینجا میکنم بگذار که ما رو رویم. اکا خواهش میکنم التماس. خواهش میکنم. سلاحایتون رو پرتایید. تمام. سلاحای امان را میپرتوییم. نپرتوید. کنی بینم
نپرتاید. هی مانده شدم از پس شما پی بردم دیگر هیچ کار از این پس از دستتون نمی آید این کار همین روز همین جا تمام می شود رئیس با نور نگرید کی بود است؟ با اکرانی کلون میدیم اصلا چرا؟ این روزی بباشد که تمام حسابهایمان را محکم میکنیم آماده ای؟ تو چی گفتنی؟ نگاه کن تمام گروه در دستم میباشد همه‌شان را میکشم دلشاد آرام شو تو آدمی با عقل هستی نمیخواهی که پولت را از دست دی آدمانم را رها کن اون سلاحات را از سرحد گذاشتن اجازت میدیم آنگاه هیچ کداممان هیچ چیزی از دست نمیدهیم نه سلاح نه پول با من لازم نیست تا چند ساعت صد راهی کارهای من میشود مانده شدم با شما سر و کار گرفتم امروز از تعیینات مخصوص خلاص میشوم راه دیگر نیست بهوده سفسطه نگوی تو چی ها میگویی دلشاد تو زندگی شاهانه را نقض میبینی بیا با تو مصلحت میکنیم صحبت تمام شد تمام دنیا را دهن من آدمانت را دیگر رها نمیکنم حتی اول دخترت را میکشم او را پاره میکنم اکنون اینها را بار آخرین بین برای آنکه بعد مردنشان با آنها روبرو نمیشوی دیگر دلشاد رئیس تلفن رو کشت این سگ دیوانه شده است او را هیچ وقت در این حالت ندیده بودم معلوم که این رزیل از نیتش نمیگردد یعنی چی کار میکنیم رئیس آنها رو چخیل نجات میدیم ما در گروه همون دیگر مثل عریف نداریم Şühedai gazaya hak yönümüz ayan Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan ya Rahman از این جهنم است هر شخصی که آنها را نجات دهد یوسف را پیدا کردن لازم یوسف گفتید؟ یوسف خودم به آن یگید احتیاج دارم